ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله برای تو موقع داده، اسباب داده، وسایل داده، تو باید خوب تحقیق میکردی. اما این مردم ها تحقیق نکرد. جزای دنیا هم برش داده شد، آخرت هم. جزای دنیاش هدایت راه حق نیست، جزای آخرتش کدام است؟ بشر المنافقین بان لهم، خوشخبری بده به منافق هم خوشخبری میشه بان لهم عذابا الیما، که یقینا برایشان عذابی دردناک است. چرا منافقین عذابی دردناک میکشن؟ پشت سر اونا درک اسفل هم از یاست. الذین یتخذون، او کسانی که میگیره جور میکنه الکافرین کفار اولیاء به دوستی من دون المؤمنین، بغیر از مؤمنا. ایبتغون، آیا طلب میکنه عندهم به نزد کفار العزت، عزت مندی را. فإن العزت، یقینا اختیار عزت دادن لله، خاص برای الله است. جمیعا از تمام عزت مندی را، یک عزت مندی بدون اختیار الله نیست، عزت مندی پیش الله است. هشداری بزرگ، تنبیه کامل، بیدار کردن، مثل که از گوش میگیره آدمه. یک آدم جوک میده، با خبر چی برد میگه؟ الذین یتخذون، کسانی که میگیره الکافرین کفار اولیاء به دوستی من دون المؤمنین، بغیر از مؤمنا. ایبتغون عندهم العزه، آیا یا عزت دم به نزد از و طلب داره؟ خطا کرده، فریب خورده، راه را غلط کرده، نفهمیده، نه مفهوم عزت، نه کسی که عزت در اختیارش هست خبر نداره، بیچاره رفته در کفار دامنش هم حکم گرفته، غلط کرده. چرا؟ فإن العزت لله جمیعا، عزت در اختیار کیست؟ دادن عزت در اختیار الله متعال است، مکمل عزت در پیش. چرا؟ کفار مطلب آشناستن، موقع را غنیمت میدانه، فرصت میبینه، از فرصت خود استفاده میکنه. اصل هدفشان دین نمیباشه، خدمت دین نمیباشه، آرامی مردم نمیباشه. یا موقع شناس است که چطور میتونیم در بین مردم یک نوع نفوذ بکنیم که مردم ما را خوب بگوید، بد نگوید. شما کفار به دوستی نگیری و مطلب آشناسته. امروز جامعه جهانی قطعتان کار میکنه، کمک میکنه، به خاطر یک مطلب است یا بی مطلب است؟ کسی هست که بگوید که بی مطلب است؟ پیدا میشه؟ قطعا پیدا نمیشه، بی مطلب نیست. جامعه جهانی اینجا هدف داره، هدف بزرگ داره. بزرگترین هدف، اولین هدفش ضرب زدن مسلمانای مجاهد است. زمانی که روسا را شکست داد، مجاهدینی که یک روز ترجمه قرآن هم نخوانده بود، یکیش قمارباز بود، سیگرت کش بود، دیگهش چوپان بود، دیگهش دیگر رقم بود، او نیروی بزرگی جهان به زانوشان. او امروز عربا در پالوی از یا رسیده، معهدا را برش جور کرده، آلی درس قرآن و حدیث روان است. اگر این نیروی مجهز با این اسلحه جدید که یا مالکی شده، توپا و تانگا و تیاره و یک بولک سالار خودشان هم داده بود، ستنگرا را، اگر این نیرو با این نیرو اگرچه اسلحه ظاهری داره، خو اگر یا مجهز با اسلحه اصلی شوه، اصلی را میفهمید چیز؟ عقیده صحیح قرآن و حدیث. اگر با این اسلحه یا مجهز شدن، جهان دیگه بگوی سر کشیده نمیتونه که بگوی ما قدرت هستم. 4 روز بعد این ممالک روسیه را آزاد شده را خود 2 روز میگیره. باز در اونجا هم چی هسته؟ فکر و نظریه جدید حاکم میشه، قرآن و حدیث. این طرف ایران دم ایران را گرفتن نمیتونه. بازی قبر پرستی مکمل ختم میشه. باز سعی میکنی که ممالک عربی خاص خودشان است. اگر یک پاچای بگوی یک پاچای تن پرور ما شاندیم، خب ملت قطع از واست. باز دیگه جهان یا آرام نمیمانه. حکمت و نظام اسلام جور میشه. این هم لگکا به این خاطر نیست که 4 دانه چیسته بیلدینگ امریکا را سوختاندن، چپه شده، یا اهداف بزرگ دیگری دارد. نمیخواه اسلام یک چیزی نمو بکنه. در جایی که خسته اسلام نهاده میشه، کمی تیغ بکشه یا میگیره او را قطع میکنه، نمیگذاره. یا هدفشانی نمیست جلوگیری کنه. مردم رفت در پاکستان، ترجمه قرآن شنید، معهدار آشنا شد. وقتی فهمیدن که ما چی میکنیم، ما برادر، ما چه قسم نظریه داریم، عقیده داریم. نه این مفکوره در اینجا در حالت رشد بود. رشد
یک دم مردم هوشیار و بیدار شده بود. نخواست که همین موقف مجاهدین اینجا بیاید به کامیابی نزاع بینشان نباشد. باز خود سبا روز تاجیکستان هم میگیرن، دیگر روز ازبکستان، دیگر روز ترکمنستان، روز به روز در ظرف یک ماه کلی مملکت های روسی را یا تسلط خود میارن. یا آمدن پراگنده ساخت مجاهدین ما را، مسلمانان ما را. یکی را گروه مقاومت جور کرد، دیگر را طالب جور کرد، دیگر قسم، دیگر قسم، تا امروزه این گپا است. کی جور میکنه همین گروه ها را؟ همین گروه ها را کی جور میکنه؟ کلگی میدانه. اگر اولی هم ما ندانیم دیگر آدم چی بگوید دیگر؟ اولی هم کی ندانیم. اینی حالت های ماست. الله رحم بکنه. اولی هم موقع ماست. اگر در هر شاخ قرار داره کسی، اگر در هر گروپ است، رجوع به کتاب الله و سنت رسول الله بکنه، نظام آمده نیسته. این کفار در اینجا نه تاب مقاومت داره و نه امنیت گرفته میتونه. یا امنیت خود بگیره، امو چکا و سیمی خارداری که این قدر مصرف یا کرده هیچ کس در دنیا نکرده. بیچاره خود نگاه نمیتونه، یا آمده ما رو نگاه میکنه. مسلمان هیچ وقت نیاز به نگاه کردن کافر نداره. قرآن میره برای ما میگه. لیکن این آیت آلی مستاقش کی میگرده؟ آلی دیگه که آیت قرآن سر کسی صادق میشه، نگویی که آلی سر ما میچسبانه، خودش میچسبه، پایا میمانی میچسبه. دوایی که دموش میمانه موش میچسبه دیگه. خدا خلاص نمیتونه. آلی که خلاص نمیتونه چی طور کنم؟ قرآن میگه الذين يتخذون منافقین بشارت خوش خبری عذاب برش بده عذاب علیمه. کدام از منافقین که همیشه حراس از کافر داره، عزت در پیش کافرها میبینه، فکر میکنه که یا حتما کامیاب است، این مسلمان ها ضعیف است. الذین یتخذون، او کسانی که ایمانی واقعی نداره، دست دلشان میگرده مذبذب است که مسلمان ها شکست میخوره. الذین، مردمایی که یتخذون میگیرن الکافرین کفار اولیاء به دوستی، من دون المؤمنین، قطع مؤمنات دوستی نداره، قطع کفار دوستی داره. ایبتغون، آیا یا طلب میکنه عندهم بنزد کفار العزت، فإن العزت لله جمیعا، یقینا عزت در اختیار الله است مکمل. با کسی بخشش میکنه، از کسی میگیره، کلش در اختیار الله است. پس دامن دنیای غرب شرق گرفتن و واره محکم کردن که نه نمیمانیم تا نه. چرا؟ اگر شما برای عزت ما پایمال میشه، ما باز بی عزت میشیم. آلی آیت که سر کسی صادق میشه دیگه ما چطور کنیم؟ سر ما کی صادق میشه چطور کنیم؟ بگوید. الله منافق معرفی میکنه که دوستیش امرای کافر است، بر الله گپ است. قطع مسلمان دشمنی داره، میکوشش، یک دقیقه نمیمانشه، اما با کفار تنابی دوستی را باز کرده. خلاص هیچ شراب، کباب، بگوی رفت آمد، احترام، تعظیم، فاتحه گیریشان، کریسمسیشه، کلش تجلیل که قطعش برو شریک شو بشیر. بر مومنات دوستی نداره، با مومنات دوستی نداره. چطور بکنیم؟ هر کسی که باشه. امروز به هزارها مردم ما اینمی تنابی دوستی را با کفار داره یا نداره؟ مومنا را اینقدر بدش میه، افراطی گفته یا چی؟ بگوی دهشتگرد گفته، دیگه چی است؟ القاعده گفته. ریشه که میبینه نفرت داره، حجابی زنه که میبینه نفرت داره. خیر ای آیت مستاقش کی میگرده؟ همین مردم میگرده. یا چرا اینقدر دوستی قطع ازوا داره، مسلمانان را دشمن؟ ایبتغون، یا طلب میکنه عندهم بنزد از یال عزت، که عزت در دستشان بیاید. یک 4 روز خود چوکی در دستت بمونه یا نه؟ وکیل پارلمان بشی یا نه؟ دست در دامن کی انداخته ای تو؟ چی بکنی؟ عزت برد بیا. فإن العزت لله، یقینا اختیار عزت برای الله است جمیعا تمامیش. پس این منافقین کفار آخر الامر رسوا میشه. کمونستان دست در دامن روسا انداخته بود. به خاطر چی انداخته بود؟ ایبتغون عندهم العزه، بنزد از چی میکرد؟ بگوید طلب عزت میکرد. پاچایی از ما باشه، نیروهای از ما باشه. خب در یادم میاد یک معلمک، ما معلمک به خاطر میگم که نو در سازمان کمونیستی داخل شده، پاپا شگک قطعش بود، در صنف داخل شد. ما گفتم معلم صاحبی چی رقم سلاس؟ گفت خبر داری؟ او ترکو را برم نشان داد با مسافه 2000 متر. گفت تو نمیش داره که میزنم قلبیل جورش میکنه، قلبیل جورش میکنه.
تاب مقاومت گفت در مقابل این رو کس نداره. تاب مقاومت. فکر کرده بودن که عزت ما گرفتیم. دگروالای شان آخر چیسته؟ بگه چی را فروختن الحمدلله در سری کراچی؟ بگه گندنه را. دگروالا گندنه را فروختن. اما اوشیارایشان چند دانه صورت یاد گرفت، ریشا رمان امامای مساجد دور شد. عجیب است. قرآن کریم شاهد محسوس بر ما پیش میکنه که کسی عزتمندی را به غیر الله ده کسی دیگه میخواه عزتش خراب میشه. امروز هم امی برادرکای ما که دامن غرب گرفته چیغ میزنه، یادتان باشه که او مردم بی عزت میشه. از امیال نوبتتون است رخصت کنیشان، بگو دیگه کار نداریم، بره وگرنه اینطور بی عزت شوی، اینطور نشه که کدام روز بیا که شما گندنه فروش جور نشوی، لکسس ها از پیشتان بانه. اینطور نکنی. عزت پیش الله است. عزت پیش الله میخواه. حفاظت ملک ما را الله میکنه. ما از گشنگی نمیموریم. پشت جامعه جهانی نگرده. رخصتشان بده که برم دیگه در اینجا پایش دیده نشوه. خلاص ما میدانیم مردم افغانستان میشینیم خیر است. زیاد چیزای خوب نمیخوریم. باقلی ماقلی مشنگ طرف بامیان هم میشه. یک کمی چیسته برنجای شوله‌ای در طرف بغلان و قندوز هم میشه. میره میخوریم. اکتفا میکنیم انشاءالله. لیکن امروز تصور طوری جور شده که من اون روزان براتون گفتم وکیل پارلمان مجاهد میگه که اگر جامعه جهانی بره 7 میلیون نفوس افغانستان از گشنگی میمونه. این بدبخت حالی را عقیده نداره که رزاق الله است. میگه رزاق کی است؟ ناتوست. جامعه جهانی است. الله رحم بکنه. سخت حالت است. وقتی از اون مردمی که شما رای برش میده اون مردم اینطور عقیده داشته باشه، شما خیلی قدر ضعیف ایمان باشه که نه یک مامور هم نبرایه. الله رحم بکنه. الا که 2014 است. مصاحبه را میشنوی؟ مصاحبه را میشنوی؟ کی راضی است کی برایه؟ یک نفر تیلروالا میگه نه برایه. تیلرهای ما اینقدر قیمت گرفتیم استاد میشه. روزانه ماهانه برای ما چقدر دلار میای کم میشه. ماموری دفتر چی میگه؟ دفتر بسته میشه. ما چی کار کنم؟ حالی معلم هم شده نمیتونم. چرا معلم ها زیاد شد پست از پیشم گرفته. حالی چطور کنم؟ چیخ فریاد کلگی بر آمده. اون در رادیو میشنویم. وقد نزل علیکم فی الکتاب، حال است که فرو فرستاده بالای شما الله متعال در کتاب خود. چی را فرو فرستاده؟ سخت حالت است. برادر و خواهران شما والله به الله قسم آیات را یک دفعه دقیق متوجه باشید. دقیق قطعی طور مردم زندگی میکنه که هر روز اسلام توهین و تحقیر میشه. مسلمان به خاطر ریش تحقیر میشه. زن به خاطر حجاب تحقیر میشه. قرآن میسوزانه. قرآن در کمود مندازه. جنازه مسلمان نعوذ بالله هیچ نمیمانه. زن بی سیرت میکنه. تو مسلمان هستی. قرآن برد میگه وقد نزل، حال است که فرو فرستاد علیکم بالای شما مسلمانا فی الکتاب، دهی کتاب الله که قرآن کریم است. چی را فرو فرستاده؟ ان اذا سمعتم، ای گپ فرستاده که شما شنیده آیات الله، آیاتای الله را یکفروا بها، که انکار میشود. آیاتای الله، احکام الله از پیشش انکار میشود، تطبیق نمیشود. تو را نمیگذاره که قصاص بکنی، تو را نمیگذاره زانی را سنگسار بکنی، دزد دستیش ببری، شرابخور را دره بزنی، حد قذف جاری بکنی، قطع طریقه دار بکشی، میگذاره تا. اینی یکفروا بهاست که انکار کرده میشه بها با آیات الله. انکار است یا نه ای احکام جاری نشوه پشت سرش. و یستهزأ بها، استهزا کرده میشه بها با ای آیات الله متعال. ریشخند زده میشه ریشخند زده یا نه؟ قرآن توسط مرمی زده میشه، قرآن در کامود انداخته میشه. او تو میبینی اگر در زندانی بگرام است، اگر در بگوی پایگاه هلمند است، اگر در پایگاه هر جا است، تو میبینی، تو مسلمان مشاهده میکنی. این تنها در افغانستان نه، در کل ممالک اسلامی همی گپا وجود داره. قرآن اعلان کرده که ای مردم مسلمان وقتی که دیده که انکار از آیات الله میشود، آیات الله را قبول نمیکنه، سر انتقاد و اعتراض داره، میگه این منافات با دموکراسی داره دیگه.
و یستهزأ بها، استهزا کرده میشه بالای آیات الله، ریشخند زده میشه، احکام الله مورد ریشخند قرار داره. فلا تقعدوا، نشینی شما معهم همراه از یا قطعی از یا اگر توانایی داری یا رب منع بکنی، مقابله قدش بکنی. لا اقل اگر توانی مقابله را نداری مجلس اعلا بکنی. چرا؟ حتی یخوضوا، تا که یا مصروف شوند، مشغول شوند فی حدیث، در سخن، غیری که غیر از این باشه که دو استهزای الله آیات الله شوه، دیگه سخن رو یا بین خود بگویا. چرا قطعشان نشینی؟ انکم، یقینا شما زنده ای وقت، مثلهم، به مثل از یاستی. اگر در دمی روید آیات الله انکار میشه، استهزا میشه، تو مثل از دوستی. در دفترها، دیوانا، در پارلمانا، در مملکتایشان علنا و صراحتا استهزا با احکام اسلام میشه یا نمیشه؟ پاچه های مسلمان ما همونجا قطعش است. امروز یک آدمی ریشدار توهین میشه در دفتر، تو نیز هستی. یک دریور برای ما گفت، راست گفت یا دروغ گفت به الله معلوم، گفت مولوی صاحب من در یک دفتر که مؤسسه کار میکردم، پیاده بودم، دخترای لکس لکس می آمد در دفتر داخل میشد، من متوجه گپا نبودم. روز فرا رسید که دختر زوف کرده بود در حالت لچ. بعد از او من برآمدم از او دفتر، چرا که زورم نمی رسید. به هزارها مرد افغانی خود دمی گپا را مشاهده کرده دمی دفترهای خارجی، بلکه خود شاهدی صحنه هاسته، لیکن بازم به خاطر دلار دهن خود دوخته پٹ کرده، هیچ گپا نمیگه به مردم که اینطور گپ. قرآن میگه اگر تو امی مجلس، امی محل، امی رفت آمده، امی دوسته، امی رشته و بافته که قطش قطع نکودی، قرآن برد میگه انکم اذا مثلهم، یقینا شما به این وقت به مثلی از یاستی در گناه. کدام توهینی که قرآن نکرده شما هم قطع شریک هستی، در مورد احکام دین الله یا استهزا کرده شما هم قطع شریک هستی. چرا؟ لا اقل خو مجلس ترک کرده میتونی، وظیفه را خو نکو اجرا، وظیفه را ترک برو. با چشم سر دیدنی که مسلمان توهین میشه، اسلام توهین میشه، تحقیر میشه. ان الله، بلی دنیا جان است، 4 روز است، بلی تو خو غمی 4 روزی خدا میخوری که دلار به دستت میایه، لیکن این قدر فکرتم بگیری. ان الله، یقینا الله متعال، جامع المنافقین والکافرین، منافقا که بد ظاهر در زبان ایمان داره، حقیقت ایمان در قلبش نیست، والکافرین، کسایی کفار هستند، کلشان جمع کننده است فی جهنم جمیعا، در جهنم مکمل کلشان. منافق صفتا کی بود؟ منافقا اینجا کی بود؟ الذین یتخذون الکافرین اولیاء، کسایی که کفار به دوستی گرفته بود بغیر از مؤمنا و عزت به نزد ازوا طلب میکرد و در پیش رویش مسلمان و احکام اسلام توهین و تحقیر میشد. ای بازم انجینر بود اموجا، او دکتر بود اموجا، دریور بود اموجا، پیردار بود اموجا. هینن ای منافق است. ای منافق قرآن تعریف کرده و ای را منافق گفته. و ای آدم قطعی کافر یک جای تو را جمع میکنه در جهنم. خوشداری جهنم نداریم. اگر میفهمی آیت قرآن دایی نه تاویل است، نه تحریف است، نه تغییر دادن ماناست، صراحتا لفظی قرآن کریم است که کسی را تغییر هم داده نمیتونه. منافقین کی را گفت؟ کسایی که کفار به دوستی گرفته بغیر از مؤمنا، عزت در پیش از وا طلب داره و او مردم اسلام توهین و تحقیر کرده رویست، مسلمان توهین و تحقیر کرده رویست. در پیش روی تو بازم پلکک زده رویستی. اگر پاچاستی پاچایی تیلاک، اگر وکیل پارلمان هستی وکیلی تیلاک، وزیر هستی برای در کوچه و بازار بگو اعلان جهاد هستی، مردم دین ما را توهین میکنه، خلاص. اگر نکدی گپا، حتی در رسانه هم گفته نتونستی، باز جناب محترم قطعی او مردکت تو یک جای با وصف که ریشیدنی قدر است، با وصف که تکبیر اولا گفته در تراویح حاضر شده ای، همراه از واسطی. الله جمع کننده است منافقین و کافرین فی جهنم، در جهنم جمیعا تمامیشا. الذین، منافقین هم مردم هست دیگه الله میشه بیان میکنه، کلش علامات منافق است. یتربصون، که انتظار داره بالای شما، بکن بالای شما، که حتما یک نوع شکستی گپا سرتان بیایه، خوش داره که شما در تکلیف باشی،
شما مشقت سرتان بیاید اینا دیگه. فان کان لکم فتح من الله، اگر باشه برای شما غلبه فتح از جانب الله متعال پس از این انتظارا میای پیشتون قالو میگه الم نکم معکم، آیا امرای شما نبودم؟ ما همراه شماست حالا که امرای ما نبود. هر روز انتظار داشت که مسلمان ها کی مغلوب میشه، بی از او کافر زور است. و ان کان للکافرین نصیب، اگر باشه برای کفار یک حصه کامیابی بنابر حکمت الله متعال، قالو میگویند برای کفار الم نستحوذ علیکم، آیا ما غلبه حاصل نکرده بودیم بالای شما؟ و نمنعکم، شما را منع نکرده بودیم من المؤمنین، از مؤمنا. ما که امرای مؤمنا آمدیم شما را چقدر فایده را براتون رساندیم. وگرنه اگر ما قتل مسلمانان دست یکی میکردیم و شما را از قتلشان منع نمیکردیم، یکی تون زنده نمیموند. فالله یحکم بینکم، این منافقین است که قتل ازوام مسیری مشخص نداره، گاهی اون طرف خیز میزنه گاهی اون طرف خیز میزنه. چرا این خیز زدنش به خاطر عزیز است که ایمان قوی نداره، کل خیز زدنش به خاطر منافع شخصی است که منافع شخصی برآورده شود. فالله یحکم، الله فیصله میکنه بینکم، در بین شما، یوم القیامت، در روز قیامت. ولن یجعل الله للکافرین علی المؤمنین سبیلا، هرگز نگردانید الله برای کفار بالای مؤمنان سبیلا، رای غلبه را و رای دلیل، اردو را الله از پیشان گرفته. الله وعده کرده در حجت و دلیل گویی هیچ وقت کافر سر مسلمان غلبه و زور شده نمیتونه. بیا امن خوش داری، بیا چی رقم من، بیا قطمه بحث بکن. بیا عدالت خوش داری، بله بیا عدالت چی را میگه، بیا کردوی ما بحث بکنیم. خشونت بد است، بله بیا خشونت است کدام نگاه میشه، کلی مسائل قطعی دلیل و دلیل بازی میکنیم. فضای صمیمیت و برادری را خوش داری، بله بیا کدام رقم میایه دلیل بگویم. سر اسلام گاهی هم حجت از یا غالب نیست. دوم نگردانید الله برای کفار بالای مؤمن، کل مؤمنان سبیلا، رای غلبه را که کفار بیایه و کل مسلمانان را چی شوه مغلوب بسازه، ایره نمیتونه. چرا که پیغمبر اسلام دعا کرده بود که یا الله امتی مرا بیخکن نسازی، یکی غلبی کافر سر ثابت شوه. الله چی کرده؟ دعای پیغمبر قبول کرده. مملکت ها چاپلوسی از او شوه، جور شوه، در زیر نظارت از ما کار کنه، مراقبت از ما کار کنه، فرمانبرداری امی امریکا و غرب باشه. یک گروه الله در سر سوریه پیدا میکنه، اعلان جهاد میکنه، زده رویست. نمیتونن که مسلمان ها را مکمل سرش غالب شوه. این وعده الله متعال است. خواه الله بکنه که ما را از جمله بگه امو قوم بگردانه که در مقابل از یا بزنه، هر رقم که بزنه، یا فرنگی یا سیاسی یا مالی اقتصادی یا فکری، یک راه را اختیار بکنیم. اگر نیکی راه را اختیار نکردی باز دیگه نشوه که سرنوشت ما قطیشان یک جای نشوه، در اوجه ریشا روان باشد طرف جهنم. قطیر کالای سفید تصمیم داده است، چپن هم در سرش، گلونگیم در سرش، حج هم کرده باشه، زکات هم داده باشه، نماز هم خوانده باشه، روزه هم گرفته باشه. الله نگاه کنه. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین.